هرچند هیاهوی نوروز را از ژرفنای آسمان دیدم، با پرنده بهاری آن پیک نوبهار از آزادی سرود ساختم و به پرواز آمدم. بر بال اندیشه های نوین از فراز اندیشه های کهن گذشتم و از امید من سخن راندم. همین که دیدم سبزه ها دمیده است و آفتاب روشن نوبهار پیام راستی و صداقت می دهد، بر علف های دشت های بیکران من خیره گشتم و به گوش گیاه ها از نوروز من سخن راندم. به سوی افق من دیدم پایین تر از آنها در کوره های خشت، در گیر و دار گرد و خاک به پسرک خشتمال نگریستم و به دست های پرآبله و ترکیده و آن چهره خاموش و پردرد و با عرق جبین و همچو راز من از نوروز قصه راندم. من نوروز را فریاد ساختم و بر عمق انجماد زندگی سرودم. من نوروز را درود ساختم و بر روی شهیدان میهن دمیدم. من نوروز را قصه ساختم و به پسر بچه های کارگر گفتم. من نوروز را آهنگی ساختم و به گوش مادران شهید سرودم. من نوروز را گل ساختم و در پای پیرمرد رنجیده پاشیدم. من نوروز را دستمال ساختم، با آن اشک اطفال یتیم را ستردم. من نوروز را خنجر ساختم تا به قلب دشمنان مردم فرو برم. آری نوروز است و ما به امید نوروز زندگی آفتاب روشن نوبهار را لمس می کنیم و به دشت های پر علف و گیاه خیره می شویم و به کهزارهای کوچک خود دلشاد می کنیم. آری نوروز است و جشن نوروز باستان را به دامان غربت یاد می کنیم و دیواری از امید در جلگه های شاداب اندیشه آباد می کنیم.